سلام بچه‌ها، چطورین؟ مهمون امروز برنامه‌مون آقای نیل گیمن هستش. سلام آقای گیمن، حالتون چطوره؟ چه لباس قشنگی. سلام خدمت شما. آره من غالبا مشکی میپوشم. ادیت هم کردی شما و الا کت هم مشکیه. خوب خیلی هم عالی. پیشه؟ نویسنده از نویسندگان کالت هستم. دوستان، کسایی که با اصطلاح کالت آشنا نیستن، کالت به معنی فرقه هستش. فرقه یعنی چی؟ حالا توی فیلمسازی به چه معنا هستش؟ دو تا مشخصه داره. یکی این که خارج از قوانین ژانر هستش. مسئله بعدش هم اینه که مثل فرقه میمونه، دقیقاً طرفدارهای خاص خودش رو داره. خب شما چی می‌نویسین؟ رمان، داستان کوتاه؟ انواع و اقسام داستان، اهم از فانتزی، علمی تخیلی، اسطوره‌ای، آخرت‌زمانی، شعر، فیلمنامه، روزنامه‌نگاری، کامیک بوک ها و ترانه‌سرا هم هستم. او چه همه می‌نویسین؟ حالا شهرتتون تو کدومشونه؟ والا شهرت هم که متناقصه. تو بفهمی نویسنده کالت چیه و طرفدارم هم باشی، خود میفهمی شهرتم تو چه فازیه. اگرم طرفدار سبک من نباشی، کلا اسم من رو به سختی ممکنه بشنوی. خب آقای گیمن، از بچگیتون بگین چجوری فهمیدین که توی نوشتن استعداد دارید؟ من تو انگلستان به دنیا اومدم. کوتاه و مفید، همین که بگین اهل بریتانیا هستین دیگه کافیه واقعا. من فکر میکنم هر نوزاد بریتانیایی باید دونه کتاب به دنیا بیاد. اون بی دنیا میانش خوب اومدی. آره من از همون اول، از همون بچگی عاشق کتاب شدم. تو داستانهای جی آر تولکین و اینا اصلا زندگی میکردم، غرق میشدم تو اون داستان. آره، ارباب حلقه ها، هابیت، عاشقشونم. دقیقاً. من در برابر کتابخونه مثل یک اسب رام نشدنی بودم. از اون بچه هایی که کتابا رو میبلعن دیگه، از اونا بودم. پس بچه زرنگه بودین دیگه تو کلاس؟ آره. حقیقتش من از 4 سالگی کتاب میخوندم. یکی از دلایلی که دانش آموز خوبی بودم هم این بودش که در چند روز اول سال تحصیلی تمام کتاب‌های درسیمو میخوندم، به طوری که به ندرت اون چیزی که تو درسا میومد مثلا باعث میشد من تعجب کنم، مثلا برام تازگی نداشت. خب با این اعتصاب شما تو سن کم در واقع وارد بازار کار شدین. چجوری شما رو با سن کم قبول کردن؟ چجوری بهتون اعتماد کردن؟ دروغ گفتم بابا، کی به کیه. البته خب شما دیگه نمیتونین دروغ بگین، اما من اون موقع دروغ گفتم. من دروغ میگفتم زمانی که وقتی دروغ گفتن مد نبود. نه، وقتی گوگل مود نبود. آره زنگ میزدم به ویراستارای مجله و خودم رو معرفی میکردم، چرت و پرت سرهم میکردم که من تو نشریه تایمز اوت و نمیدونم تو مجله ساندی تایمز و اینا کار میکنم و یک نقد و یه مصاحبه و دیگه برو بریم. همین چرت و پرتی که گفتم منو به هدفم انگار پرتاب کرد، به سمت هدفم. البته الان دیگه شما نمیتونید این کاری که من کردم رو بکنید. موقع من گوگل نبود، راحت بودم دیگه. اونا نمیتونستن سرچ کنن ببینن من دارم راست میگم دروغ میگم، حوصله نداشتن سرچ کنن. او ایول، شانس آوردین. ولی خب حالا چند تا از فیلماتون رو به ما میگین؟ سریال هیچ کجا، ماسک آینه‌ای، بیوولف و یه سری فیلم‌های رو هم کارگردانی کردم. مثلا فیلم کوتاهی درباره جان بولتون و مجسمه او. این داستانا معمولا برای بزرگساله دیگه، نه؟ چطور معلومه؟ هنوز که چیزی معلوم نیست. گرگای روی دیوار، جه مثل جادو، خوشبختانه شیر، اینا مال نوجوانه. خب پس چرا بزرگسالا بیشتر دوستش دارن؟ نکتهش همینه، داستان نوجوان من اغلب برای بزرگسالا جذاب‌تره. طیف سنی وسیعی رو هم در بر میگیره. کات همینه دیگه، شما وقتی یه فرقه رو دنبال کنی کوچیک و بزرگ نداره دیگه. خب آقای گیمن، حداقل یه سبک به من بگید. مثلا بیشتر چه سبکی می‌نویسید؟ گونه‌های ادبی متفاوتی رو به کار میبرم، ولی اصلا به سبک خاصی وفادار نیستم. همه کتابام تیکه پاره‌هایی از ژانر متفاوت هستش. پس ترکیبی میزنین دیگه. آره یه جورایی ترکیبی میزنم. موضوع اصلیشون بیشتر افسونگریه. اینجوریه که شما مثلا دارین زندگی عادیتون رو میکنین، ولی حالا تو خیابون علاوه بر آدمای عادی یکم جادوگر و غول و شوالی و زامبی و اینا هم حالا اضافهش بکنین، یه چیز توی مایه هست. حالا بریم سراغ کتابای معروف. کورالاین، من عاشقشم. از چی الهامش گرفتین؟ اصلا الهام گرفتید؟ کورالاین رو از دختر بزرگم. اون برام خیال پردازی میکرد، داستان میگفت. داستاناش هم کابوسوار بود. درباره دختری بود به اسم هالی که فهمیده بود جایی انگار به جای مادرش یه جادوگر هستش، اینا جاشون عوض شده. و خب این جادوگر هالی رو توی جای زندانی میکرد که توش شبح چند تا بچه بود و اینا. نهایتا
یک بار که داشتم مینوشتم یه اشتباه تایپی کردم، میخواستم بنویسم کارولین و نوشتم کورولاین و از این اسم خوشم اومد و گفتم کورولاین چه اتفاقی قرار واسه این کورولاین بیفته، جالب میشه نه؟ و خب نتیجهش هم شد این دیگه. بله، نتیجه شد یکی از در واقع بهترین کار شما، موفق ترین کار شما. جایزه های زیادی هم دریافت کرده، مثلا هوگو یا ساینس فیکشن، جایزه علمی تخیلی بریتانیا، جایزه نبولا، برام استوکر. بعد انیمیشنش هم که نامزد شد دیگه، نامزد اسکار. حالا غیر از کورالاین کتاب دیگه ای هم بوده که شما بخواین حالا از بچه‌هاتون اونو الهام بگیرین یا فقط همون کورالاین اینجوری بوده؟ نه، کتاب گورستان رو هم از پسر بچم الهام گرفتم. عاشق استچرخ سواری بود ولی باغچه نداشتیم تو خونمون هم خب مقابل یه گورستانی بود. حالا میبردمش لاباله قبر واسه خودش همینجور دوچرخه سواری میکرد. اون موقع بود که ایده نوشتن کتاب به ذهنم رسید. ایدهش که خیلی خوب بود ولی من براش خوب نبودم. یعنی چی؟ اگه پروانه رو به زور از پیله در بیاری میمیره. وقتی هنوز خیلی توی نوشتن خوب نیستی، یک داستان خفن بنویسی، این داستانه میمیره، تو نطفه خفه میشه. من برای این داستان 20 سال صبر کردم. وقتی کتاب به موقع نوشته بشه اون موقع است که جایزه دریافت میکنه. این کتابم، این اثر در واقع گورستان، اینم دیگه برنده نشان نیوبری شد. آقا گیمن، جان، عاشق شدین؟ عاشق شدن وحشتناکه، میدونی آسیب پذیرت میکنه. عشق سینه‌تو میشکافه، قلبتو باز میکنه و خب میدونی این به چه معناست؟ به این معنی که یه نفر هست که میتونه نفوذ کنه دیگه، از این به بعد یه نفر میتونه نفوذ کنه به قلبتو دیگه، نابودت کنه. خیلی از این نگاهتون خوشم اومد. آماندا پالمر همسر دوم من هستن. ایشون نقش خیلی مهمی تو زندگیم دارن، همیشه و همه جا درباره‌اش صحبت میکنم. اقیانوس انتهای جاده یک داستان کوتاهی قرار بود باشه که حالا معرفی نامه خودم به آماندا بود. من اینو نوشته بودم که خودم به آماندا معرفی کنم ولی اینجوری پیش رفت و دیگه شد یک رمان. اگه قرار باشه به خاطر یک کتاب اسمش باقی بمونه این همون کتاب است. یکی از پرفروشترین کتابای نیویورک تایمز. خیلی جالب. همسرتون هم نویسنده هست؟ بله، ایشون کتاب هنر پرسیدن رو نوشتن. این کتاب قشنگ مال زندگی ماست، میدونی وقتی همو دیدی مثلا اصلا خوشمون نیومد. حواستون نبوده این اتفاقا اول عشقه. معمولا توی یک نگاه وقتی از هم دیگه متنفر میشن حواسشون نیست، نمیدونن که در واقع دارن عاشق میشن. آره، مونده تو این کتاب نوشته که منو شبیه یک پیرمرد قورقورو میدیده، منم اونو شبیه یک بچه روی مخ میدیدم، ولی الان اون منو خیلی خوش قیافه میبینه، منم اونو زیباترین زن دنیا خطاب میکنم. پس عشق فقط وحشتناک نیست، علاوه بر وحشتناک بودنش اونم بعضی مواقع خب با شکوه هم هست دیگه، نه؟ دیگه. خب آقا گیمن، شما دیگه از تحصیلاتتون به من نگفتید. تحصیلات دانشگاه رسمی دریافت نکردم. الکی نگین. پس این دکترای افتخاری فیلادلفیا و دکتر ادبیات اسکاتلند چی میشه؟ دروغ نمیگم، الکی نمیگم. تحصیلات دانشگاهی من ندارم. استعدادم تو نویسندگی بود که باعث شد از این دو تا دانشگاه دکترای افتخاری بگیرم. چقدر من شما رو دوست دارم الان. ببین، من میتونم فهرستی از چیزایی که تو مدرسه به شما یاد نمیدن رو تهیه کنم. اونا به شما یاد نمیدن چه جوری کسی رو دوست داشته باشین. اونا به شما یاد نمیدن که چه جوری مشهور بشید. اونا به شما یاد نمیدن که چه جوری ثروتمند بشین یا فقیر بشید. یعنی بعضی نمیدونن دارن فقیر میشن، راهشو بلد نیستن. اونا به شما یاد نمیدن که چه جوری از کسی که دیگه دوستش ندارین دور بشین. بهتون یاد نمیدن چه جوری بدونید که تو ذهن دیگران چی میگذره. به شما اینا رو یاد نمیدن. کلا به شما یاد نمیدن به کسی که الان مثلا تو حالت احتضار داره میمیره چه جوری باهاش صحبت بکنید و اینا. اونا چیزایی که کلا ارزش دونستن داشته باشه و برای زندگی لازمه رو به شما یاد نمیدن. نویسندگی مثل چیه؟ میخوام از نگاه شما بدونم. نویسنده بودن یه نوع شغل خیلی عجیبیه. میدونید شما مقابل یک صفحه خالی، یک صفحه کاغذ خالی وای میستین و اغلب هم همون تیکه های خالی کاغذ هست که برنده میشه. اینجوریه که شما پشت یک کاغذ میشینید یا مثلا پشت یک صفحه کلید میشینید،
یکی پس از دیگری کلمات و اینا رو سرهم میکنید تا زمانی که تموم بشه، به همین راحتی و البته میتونم بگم به همین سختی. میگن که شما خیلی خوب میتونید با قلمتون و با حرفتون آدم رو مسخ کنید. یعنی مثلا اون خط اولی که میخونیم دیگه دوست داریم تا آخرش بریم. درست میگن؟ حقیقت قاریه توی کوههای سیاه. خب بقیهش چی شد؟ بقیه نداره. منتظر بودم ببینم بقیهش چی میشه. خب پندی، موعظه‌ای، چیزی نمیخوام به بچه ها بگید؟ امیدوارم توی این سال آینده اشتباه کنید بچه ها، چون اگه مرتکب اشتباه بشید خب یعنی یه کاری دارید انجام میدین. میدونی